در 8 مارس سال 1966 خانومی که توی این عکس میبینیم وارد سفارت آمریکا توی هند میشه. جلوی کنسول میشینه، میگه من از اتحاد جماهیر شوروی بدم میاد و دیگه نمیخوام به اونجا برگردم. ایشون با اولین پرواز با یک هیئت کامل از دیپلمات‌های آمریکایی به ایالات متحده میرن. این اخبار جهان رو تکون میده و خود این خانم به معروف‌ترین پناهنده کل تاریخ تبدیل میشه. سویتلانا آلیلویووا بقیه عمرش هم توی آمریکا زندگی میکنه و شوروی رو کشور فقیر، بدبخت، ترور دولتی و بیقانون میدونه. اینجا رونالد ریگان رئیس جمهور آمریکا در مورد شوروی صحبت میکنه. تو شوروی اینجوری بود که اگه میخواستی ماشین بخری باید 10 سال صبر میکردی، این در حالی که پولش از پیش پرداخت کردی. حالا ریگان در مورد این یک حکایتی میگه که شهروند شوروی میخواد بره ماشین بخره، پولش هم میده، میگن خب حالا برو 10 سال دیگه بیا. خریدار میگه که صبح بیام یا بعد از ظهر. فروشنده هم با تعجب میگه 10 سال دیگه چه فرقی میکنه، صبح باشه یا بعد از ظهر. خریدارم میگه که Plumber's coming in the morning. این حکایت خنده داره ولی نشون میده که صفهای تمام نشدنی به معنی واقعی کلمه بخشی از فرهنگ جامعه شوروی شده بود. توی این جامعه حتی برای رسیدن به غذای معمولی پارتی لازم داشت. مثلا میدیدی یک خانومی شخص مهمی بود فقط به خاطر اینه که از نظر فیزیکی به اون یه دونه تیکه نون نزدیک بود. اینجا هم یک کمدین روسی بهت یاد میده که چه کلمات جادویی به کار ببری تا بهت محصول بدن. сказать я от Бориса Сергеевича. به هر حال زندگی تو شوروی اینجوری بود که حتی برای دستمال توالت هم پارتی لازم داشت. هیچ کی هم سوال نمی‌کرد که چرا اینجوریه. حالا سوال، چرا حموم توی آپارتمان‌های شوروی اینقدر کوچیکه؟ پاسخ، به خاطر اینکه مهندسا این باور رو داشتن که کسی که میره حموم محیطی بیشتر از اندازه طول حولش لازم نداره. دستشویش هم تو همون یه ذره حمومه. اینجوری بود که تو داری دوش میگیری، بابات هم کنارت قشنگ داره خودشو خالی میکنه. دیگه تصور کن دیگه. حالا یکی میاد میگه که عوضش با هم برابر بودن، ولی نه، نحوه زندگی اعضای حزب کمونیسم خیلی فرق داشت با مردم عادی. خونه‌های مجلل، میزهای پر از شامپاین و هم آزادی سفر به همه جای کره زمین. این در حالیه که مردم عادی اصلا اجازه خروج از کشور را نداشتن. این دو رو نمیشه با هم قیاس کرد. شاید یکی بگه که آره شهرونده شوروی فقیر بودن ولی همشون صادق بودن، مال کسی دیگر رو نمیخوردن. اینا رو نگاه کنید، این جمعه سیاه نیست دا بلک فرایدی، موقع همچی چیزی نبود. مردم تا فهمیدن محموله بزرگی از شراب آوردن فروشگاه عینه‌هوچی حمله کردن، تا آخرین بطری هم دزدیدن. ولی خوبیش اینه که پلیس همشون رو دستگیر کرده. شوخی بود، اصلا براشون مهم نبود. Милиция, мы обращались в ходе продажи, в ходе торговли несколько раз в милицию. В общем, она сказала, справляйтесь своими силами, ничем мы вам не можем помочь, наряд не вышлем, надо заранее делать заявочку. این هم نمونه دیگه از زندگی روزمره یک شهروند عادی شوروی. رو در یخچال معمولی قفل گذاشتن. این برای اینه که همسایه‌هات توی خونه‌های اشتراکی سوسیس کالباسایی که از یک شهر دیگه براش چند روز صف واسطادی رو نیاد برداره. بعضی ها میگن که این صف‌های طولانی رو اولین بار مکدونالد ایجاد کرده، ولی این مصاحبه رو نگاه کنید، اصلا در مورد کیفیت غذا چیزی نمیگن. Продавцы не ругаются, не кричат, спасибо, пожалуйста, и добрые все, улыбающиеся. Приятно просто ходить, даже не для того, чтобы купить, а просто смотреть приятно. Потрясает здесь вот эта вся чистота, красота. آره، اونا از یک سرویس ساده مکدونالد تعجب کردن، به خاطر اینه که جاهای دیگه اصلا اینجوری نبود. Есть совершенно очень жесткий, тут нечего есть. То есть вы не стали есть? Нет. Ну сколько стоит эта порция? 95 копеек. خود رستوران‌های شوروی مثل غذاخوریای زندان سرویس میدادن، اونم تو شرایط کاملا غیر بهداشتی. Все грязно. Стол вытерли грязной тряпкой, и подносы моются. Одной же той тряпочкой тиранули, и в остальном все грязное. یکی از افسانه‌هایی که در مورد شوروی میگن اینه که
محصولات این کشور خیلی با کیفیت بودن. روسا یک شوخی بین خودشون دارن که میگن اون چیز چیه که پرواز میکنه، وزوز میکنه ولی توی باسن نمیره. این دستگاه بی صدای ساخت شوروی برای هدف قرار دادن ما تحت بقیه بود. محصولات شوروی سریع خراب میشدن به خاطر اینه که توی اقتصاد برنامه ریزی شده هدف اصلا خوشحال کردن مصرف کننده نبود. این برنامه برای همه جا بود، رستوران‌ها، مغازه‌ها، کلاً همه جا. حتی اخبار تلویزیون هم مثل رستوران‌های شوروی کثافت به خورد مردم میدادن، چون دقیقاً مثل کره شمالی همه چیزش دروغ بود. فیلم کره شمالی تو کانالم هست، برید ببینید. میدونم خیلی فیلم در مورد کره شمالی دیدید ولی این یکی کلاً با اون چیزایی که قبلا دیدین فرق داره، چون در مورد 7 راه فرار از کره شمالی یاد دادم که هفتمش خیلی جالبه، حتما برید تا آخر نگاه کنید. لینکش رو آخر این فیلم براتون میذارم. این خبر شوروی رو ببینید که در مورد حادثه چرنوبیل میگه. فقط 2 نفر کشته شدن. Якобы при аварии на АЭС погибли 1000 людей. Как уже сообщалось, фактически погибли 2 человека. میشه اینجوری هم فکر کرد که مسئولای شوروی نمیخواستن بین مردم هراس ایجاد کنن، ولی از این خبر میشه فهمید که اونا فقط به فاش شدن دروغاشون توسط کشورهای غربی اهمیت میدادن. Некоторые агентства на Западе распространяют слухи о том, что якобы при аварии на АЭС погибли 1000 людей. امروز دیگه دقیقاً مشخص شده که عواقب و تعداد قربانیان حادثه چرنوبیل از بمباران اتمی هیروشیما هم فراتر رفته بود. طبق گزارش مرکز جهانی بهداشت بعد از این فاجعه 70,000 نفر در دم مردن یا به شدت تحت تاثیر مواد رادیواکتیو قرار گرفتن که این آمار کاملا بی‌سابقه است. Работа предприятий, колхозов, совхозов и учреждений идет нормально. В дальнейшем мы будем вас информировать о состоянии дел на Чернобыльской атомной станции, которые могли бы содержать наше поступательное движение вперед коммунизму. قبول دارم. الان هم اگه تلویزیون رو روشن کنیم اخبار ببینیم یه ذره حرف راست نمیشنویم، ولی دروغ گفتن با زر مفت زدن خیلی فرق داره. مثلا توی آخرین انتخابات ریاست جمهوری ایران رو نگاه کنید، 60% مردم اصلا پای صندوق رای نرفتن. حالا اگه نتایج انتخابات پارلمان اتحاد جماهیر شوروی رو ببینیم میشه دید که مشارکت مردم 100% بوده. یعنی حتی اونایی که تو بیمارستان توی کما بودن یا اصلا گم شدن هم رای دادن. دیگه سطح جامعه شوروی اینجوری بود دیگه، مردم میدونستن سیاستمدارا زر میزنن، سیاستمدارا هم به مردم زر میزدن، مردم هم به هم دیگه زر میزدن. شاید هم مردم شوروی باید توی این مورد یه کاری حداقل میکردن دیگه، ولی من حدس میزنم که اونا تو صف دستمال توالت بودن. از این کشور حتما باید در رفت، اینو شک ندارم، ولی همه این کارو نمیتونستن انجام بدن. بعضی از معدود آدما مثل الکساندر ماگیلی، قهرمان هاکی توی المپیک که برای کشورش کلی افتخار آفرینی کرد و مدال طلای زیادی نصیبش شد، بعد اینکه از شوروی رفت در مورد زندگیش توی این کشور اینجوری میگه: Люди радуются жизни, у всех дома свои, несколько машин, но не в этом дело, не в этом дело. Человек живет для себя, а я там жил как, не знаю, как бездомная собака. ویکتور بلینکا هم یکی از فراریایی بود که مثل میگ میگ در رفت. منظورم کارتون میگ میگ نیستا. ایشون با جنگنده میگ 25 در حین رزمایش هوایی توی آسمون شرق شوروی با آخرین سرعت رفت ژاپن. اون موقع هم جت میگ 25 پیشرفته ترین جنگنده شوروی بود. آمریکایی‌ها برای به دست آوردن اطلاعاتش خیلی تلاش می‌کردن که آخرش هم ویکتور کارشون رو راحت کرد. خیلی‌ها بهش برچسب خائن میزنن، ولی اون موقع خلبانان حرفه‌ای شوروی اونقدر فقیر بودن که ویکتور حاضر شد جنگنده‌ش رو به یک خونه توی آمریکا معامله کنه. به نظرم ایشون خائن نبود، اون فقط میخواست هر وقت دلش خواست سوسیس کالباس بخره، اینقدر تو صف دستگاه توالت نباشه. چرا باید آدمی که اینقدر مسئولیت‌های سنگینی رو دوششه اینجوری زندگی کنه؟ این فرار باعث شد در عرض 3 ماه 3 خلبان دیگه هم با میگاشون اینجوری فرار کنن که روزنامه نیویورک تایمز هم سپتامبر سال 1976 رو روز ملی فرار از اتحاد جماهیر شوروی نامگذاری کرد. این فرارها خیلی شگفت انگیز بود، اما هیچ کدوم مثل فرار ویچسلاوا نمیشد.
این یارو سوار کشتی شد که فقط باید میرفته تا خط استوا برمیگشته. این کشتی هم اصلا توسط کاگبه حفاظت نمیشد چون فکر میکردن که فرار اصلا ممکن نیست. Прежде всего, я постарался прыгнуть так, чтобы оказаться как можно дальше от винта. اینجوری شد که کشتی وقتی داشت از کنار فیلیپین رد میشد، ویچسلاوا پرید توی آب به سمت جزیره سیارگاو. ایشون 3 روز بدون آب، غذا، 100 کیلومتر طی کرد تا خودشو برسونه به ساحل. جالبتر از اون که اون اصلا شناگر حرفه‌ای نبود. اون فقط یه دونه باور داشت. باور به این که هر جور شده باید از این کشور لعنتی خلاص شه. У меня была трубка, маска, ласты. И все.